سلام دوستای عزیزم، من شقایق هستم. به کانال یوتیوب من خوش اومدید. امروز میخوام آش رشته درست کنم، یکی از آش‌های خوشمزه، اصیل و پرطرفدار ما ایرانی‌ها. با من همراه باشید تا درست کردن این آش خوشمزه رو با هم ببینیم. خب دوستان، برای درست کردن آش رشته احتیاج داریم به سبزی آش که من از گشنیز، جعفری، تره و اسفناج استفاده کردم. سبزیامو شستم. برای اینکه وقت ویدیو گرفته نشه، من سبزی‌ها رو از قبل شستم و خرد کردم. همینطور که میبینید، فقط من چون اسفناج تازه نداشتم از اسفناج یخزده استفاده کردم. احتیاج به رشته آش داریم، به نعنای خشک، سیر که من سیرارم همینطور که میبینید از قبل خردشون کردم، آماده کردم که بعد سرخش کنیم. سیرا رو سرخ نکردم چون زمان سرخ کردن چند تا نکته داره و میخوام بهتون بگم. ولی پیازا رو سرخ کردم. ما به 2 تا پیاز درشت احتیاج داریم که من پیازا رو از قبل خرد کردم و سرخش کردم و الان پیازامون آماده است. ویژه هم نمک و زردچوبه و فلفل احتیاج داریم. حبوباتمون هم از شب قبل بهتره نخود و لوبیا رو خیس کنیم حتما و آبش رو چند بار عوض کنیم. من لوبیاها و نخود رو گذاشتم جداگانه. نخود و لوبیا پخت و الان آماده است. زمانی که نخود و لوبیا پخت، عدسم بهش اضافه کردم. من همراه عدس از ماشم استفاده کردم. بریم با هم دیگه بقیه کار رو ببینیم. یه تیکه گوشت رو با پیازی که خرد کرده بودم تفت دادم. همینطور که میبینید شما میتونید از آب قلم، از آب گوشت یا از عصاره گوشت استفاده کنید، یا میتونید اصلا هیچ چیزی توش نریزید و فقط با پیازی مقدار تفت بدید و داخلش آب جوش بریزید تا حبوبات رو بهش اضافه. الان همینطور که میبینید گوشتی که من گذاشتم که از آب قلمش استفاده کنم و آب آشم خوشمزه ترم میکنه و پیشنهاد منم به شما اینه که اگه میخواید یه آش خوشمزه داشته باشید حتما از آب قلم یا آب گوشت استفاده. الان رسیده به مرحله‌ای که من میتونم حبوبات رو بهش اضافه کنم. همونطورم که گفتم حبوبات از شب قبل قشنگ خیس کردم. الان آماده است تا به آشم اضافه کنم. من اینجا یه دیگه گوشتی که گذاشته بودم حسابی پخته برش میدارم تا گوشتش رو ازش جدا کنم و حبوباتم هم که ریختم داخلش. یه چند دقیقه که گذشت و نخود لوبیاها خودشون رو ول کردن توی آب آش، نوبت ریختن سبزی آشه. چون همونطور که میدونید همه چی از قبل پخته بود دیگه، نخود لوبیامون هم آماده بود. الان سبزی آشم بهش اضافه میکنیم و میذاریم تا بپزه. مقدار سبزی آش من حتما براتون مینویسم. همونطور که گفتم من از اسفناجای یخزده استفاده میکنم. سبزی آش واقعا باید زیاد بشه دوستان، یعنی هرچقدر سبزیش بیشتر بشه خوشمزه تر و خوش رنگ تر میشه. یه مقدار به هم میزنیم و اجازه میدیم تا تقریبا فکر میکنم 30 دقیقه طول میکشه تا سبزی آشمون بپزه. خب تو این فاصله من میخوام سیرا رو سرخ کنم. یه مقدار سیری که خرد کرده تقریبا یه بوته سیر بوده. یه مقدار روغن بهش میزنم و زردچوبه بهش اضافه میکنم و سیرم رو سرخ میکنم. خب یه مقدار که سیر ما سرخ شد من حرارتش رو کم کردم تا یکم سرد بشه، روغنش از حرارت بیفته تا بهش نعنا ها رو اضافه کنم. میدونید که اگه نعنا رو مستقیم روی روغن داغ بریزیم رنگ نعنا عوض میشه و سیاه میشه. به خاطر هم یه مقدار حرارت رو پایین میاریم و زمانی که یکم خنک‌تر شد نعنا ها رو میریزیم و یه چند ثانیه در واقع سرخش میکنیم و تمام میشه. الان که روغن یه مقدار از حرارت افتاده من نعنای خشک رو بهش اضافه میکنم. من الان حرارتش رو زیاد میکنم و اجازه میدم یه 30 ثانیه با حرارت زیاد نعنا کنار این سیرا سرخ بشه. نعنا خیلی زود میسوزه، باید همین که یکم سرخ شد زیرش رو خاموش کنیم و از رو حرارت برش داریم. خب الان این مقدار کافیه.
خب تو این مرحله همینطور که می‌بینید رو سطح آشمون یه مقدار کفه که به خاطر این سبزیه. اگه خواستید میتونید برش دارید و اگه هم نه که هیچ مشکلی نیست. من یه مقدار بر میدارم ولی یه ذره که بپزه این کف کلا از بین میره. الان یه مقدار که رنگ سبزی عوض شد، پیازی که سرخ کرده بودیم من بهش اضافه میکنیم. همینطور فلفل، توی این مرحله هنوز من داخل آش نمک نریختم، چون همجور که شما میدونید داخل کشک و رشته نمکیه. اول باید رشته رو اضافه کنیم و به مزهش نگاه کنیم و بعد بهش نمک اضافه کنیم. این گوشتی که خورد کرده بودم من میخوام به آشم اضافه کنم. گفتم شما میتونید اصلا داخلش گوشت نریزید، ولی خب خیلی خوشمزه میشه با آب قلم و یه مقدار گوشت، یا اصلا فقط خود آب قلم یا عصاره گوشت، و یا اصلا هیچ چیزی داخلش نریزید، همینجور با سبزیجات فوق العاده خوشمزه میشه. اگه بدونید چه عطر و بویی را افتاده الان اینجا. خب الان درشو میذارم تا یه مقدار دیگه رنگ سبزی ها کاملا عوض بشه و بپزه. خب الان تقریبا نیم ساعتی هست که ما همه مواد گذاشتیم و رنگ سبزی ها کاملا عوض شده همونطور که میبینید و زمانش رسیده که رشته ها رو بهش اضافه کنیم. رشته ها رو بهتره که خورد کنیم و اینجوری درسته نذاریم. البته خب میشه درسته ولی خورد کنیم خیلی بهتره. ما همه رشته ها رو اضافه کردیم. چیزی که میخواستم بگم اینه که تا زمانی که رشته ها نرم نشدن داخل آش به هیچ وجه همش نزنیم. اجازه بدیم تا رشته ها یه مقدار نرم بشن و بعد به همش بزنیم، چون به هم زدن باعث میشه که رشته هامون خردتر از اینی که هست بشه. خب توی این مرحله که رشته آش رو ریختیم دیگه باید هر چند دقیقه یک بار همش آشمون رو به هم بزنیم و زمان بدیم تا رشته ها کاملا بپزه. الان تقریبا آش ما آماده است. همونطور که میبینید رشته هام قشنگ پخته شده. به چه عطر و بویی هم داره. خب دوستان من الان اینو میریزم توی ظرفش. البته الان نه، در 15 دقیقه دیگه اجازه میدم بهش تا حسابی جا بیفته. همینطور که میبینید آش ما خوب لعاب انداخته. ببینید خیلیا به آششون آرد اضافه میکنن برای اینکه لعاب بندازه، ولی این لعاب انداختن آش بستگی به رشته آش داره. توی این مرحله که من مزه آشم رو نگاه کردم احتیاج به نمک داره و من مقدار نمکی که داشتیم رو به آشم اضافه میکنم و اجازه میدم که یه مقدار دیگه حدوداً یه 10 دقیقه دیگه بپزه و بعد دیگه این آش ما آماده است و من میکشم و بهتون نشون میدم. خب دوستای عزیزم همینطور که میبینید آش رشته خوشمزه ما آماده شد. امیدوارم شما هم این آش خوشمزه رو درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. اگه این ویدیوی منو دوست داشتید لطفاً کانال منو سابسکرایب کنید و از من حمایت کنید تا بتونم ویدیوهای بیشتری درست کنم. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودید.